به نام خدا. درود بر شما دوستان عزیز. قراره در این جلسه درباره نحوه محاسبه درجه طالع فرد و نهایتا دسترسی پیدا کنیم به طبیعت یا طبع هر کسی رو صحبت کنیم. خب این به درد چی میخوره؟ ببینید عزیزان، خارج از اینکه توی طالبینی به درد میخوره، خارج از اینکه توی سرکتاب به درد میخوره، خارج از اینکه میتونه مکمل خوبی در حین گرفتن فال تاروت باشه، و خارج از تمام این مباحث، کاربرد اصلی اون در نوشتن طلسمات داره. ما از طریق طبیعت و طالع فرد متوجه میشیم که مثلا باید طلسم رو بسوزونیم یا به آب بسپاریم، دفن کنیم یا به یک درخت آویزان کنیم و باد به اون بوزه. پس طالع مهمه و طالع مهمه چون به طبیعت فرد دسترسی پیدا خواهیم کرد. شما فرض کنید ما یه نفر به ما مراجعه خواهد کرد، ما سر کتاب رو میگیریم، بررسی لازم میکنیم و متوجه میشیم با توجه به وضعیت حالا زندگی فرد هم متوجه خواهیم شد که این فرد براش طلسم انجام شد. قبل از هر چیز ما باید سورس طلسم رو پیدا کنیم و برای دستیابی به اون باید بدونیم طبیعت فرد چیه، باید بدونیم طالع فرد چیه. فرضاً اونم فهمیدیم، میخوایم حالا باطل کنیم. اون طلسمی که من مینویسم، اون ابطالی که قرار از طرف من انجام بشه، اون هرزی که قرار من انجام بدم، اون حصار و تحسینی که قراره برای اون فرد انجام بشه، ما باید بدونیم قرار همراهش باشه یا باید آتیشش بزنیم، پاششی باشه، توی آب باشه ایشون میل کنه، یا به آب روون بسپاریمش یا خاکش کنیم، یا همزمان چند تا از این موارد باشه. چون عزیزان، انسان درسته همونجور که توی قرآن گفته شده خب از خاک ساخته شده، اما واقعیت امر اینه که خاک بخش اعظمی از وجود ما را تشکیل داده و به این معنی نیست که 4 عنصر درون بدن ما نیست. یعنی آتش وجود داره توی وجود ما، آب وجود داره، باد وجود داره و خاک هم وجود داره. هر 4 تا وجود دارد. حالا برای یک سری از افراد یکی غالبه، برای یک سری از افراد 2 تا غالبه، بعضی هم 3 تا. این 3 تا خیلی کم پیش بیاد. معمولا بین یک تب یا نه حد اکثر 2 تا از این موارد برای فرد غالب خواهد شد. خب اگر یه دونه بود که خب چه بهتر، مثلا اگر ناری بود، آتشی بود، خب طبیعتا ما 2 نسخه می‌نویسیم، حالا بر اساس دستورات متفاوت، یکی همراهش بشه، یکی دیگر رو میگیم مثلا با چوب مثلا گردو آتش بزنه یا با فلان بخور مثلا. اگر آبی در اومد میگیم خب باید به آب روون بسپاره یا توی آب انجام بشه، آبو میل کنه، یا آب پاششی باشه تو محل سکونت، محل کار پاشش بشه، یا در محل رفت آمد. میگم متفاوته. پس طالع، یا بهتر بگم محاسبه درجه طالع فرد و طبیعت فرد نهایتا یا طبع فرد، به ما کمک میکنه که اول سورس طلسمی که براش انجام شده، حالا مثبت یا منفی، رو پیدا کنیم، بفهمیم چیه، جهود مسیحی، از چه مدله. چون ما تا نفهمیم بیماری یک شخص چیه، طبیعتا نمیتونیم داروی درستی براش تجویز کنیم. برای اینکه مطلب نحوه محاسبه درجه طالع فرد و طبیعت فرد واضح و مشخص بشه، به روی تابلو میرم و براتون خیلی واضح و ساده توضیح خواهم داد. خب عزیزان، همونجور که در ابتدای ویدیو صحبت کردم و براتون توضیح دادم، روش‌های متعددی وجود داره و گوناگون برای محاسبه طالع و طبیعت فرد. اما این 2 روش رو اگر بلد باشید کفایت امر رو خواهد کرد و شما رو از روش‌های دیگه بی‌نیاز می‌کنه و بسیار هم درسته. روش اول بر اساس ماه تولد شخصه که اون فرد تو چه ماهی متولد شده باشه. براتون مثال میزنم. حمیدرضا زایده نرگس متولد آبان ماه. اگر یادتون باشه و اگر اون کسایی که حالا ویدیوهای قبلی ما رو دیده باشه، اگه ندیدید حتما برید ویدیوها رو به ترتیب مشاهده کنید. توی جلسات قبل گفتم که معادل آبان ماه عقربه. پس ما خیلی راحت، ساده و سریع میگیم آبان معادلش عقربه. عقرب درجه طالع فرده و گفتیم ما از طریق درجه طالع فرد به طبیعت فرد پی خواهیم برد. خب طبیعت متولدین عقرب آبیه، یعنی خیلی راحت گفتیم آبان ماه معادل عقرب، از طریق درجه طالع فرد به طبیعت این متولدین میرسیم و طبیعت متولدین عقرب آبیه. پس حمیدرضا زایده نرگس متولد آبان ماه بود، طبیعتش آبیه. روش دوم چیه؟
روش دوم حتما تست کنید، یعنی تو این حالت باید هر دو روش رو بدید. اگر توی روش دوم که الان براتون توضیح میدم باز آبی حاصل شد، پس به صورت 100% میتونیم بگیم طبع غالب حمیدرضا زاهد نرگس آبی است و باید ابطال سر از طریق آب صورت بگیره و از این قبیل. خب روش دوم، و این نکته بگم اگر تو روش دوم آب در نیامد، خاک بود، باد بود، آتش بود، مکمل این میشه، یعنی در کنار آب باید خاکی هم انجام بشه، در کنار آب باید آتش انجام بشه، در کنار آب مثلا باید باد انجام بشه. خب روش دو چیه؟ خیلی ساده، یه محاسبه ساده ریاضی خط کسری، عدد ابجد کبیر شخص به اضافه عدد ابجد کبیر مادر فرد تقسیم بر 12. خب اعداد ابجد کبیر هم جدول شما تو جلسه قبل براتون توضیح دادیم که داستان از چه قراره، اینم یکی از کاربردهاش. خب و باقی مانده میشه نتیجه و حاصل کار ما. مثال حمیدرضا عدد ابجد کبیرش 1063 و نرگس 330 تقسیم بر 12. همینجور که اینجا به صورت قرمز دارید مشاهده میکنید، ما دنبال خارج قسمت نیستیم، دنبال باقی مانده ایم. باقی مانده میشه عدد 1 و طبق همون جدول که مشاهده کردید معادلش میشه ماه حمل و حمل هم ناری یا به اصطلاح آتشی. پس برای اینکه ما بخوایم یک ابطال سه برای حمیدرضا زاهد نرگس بزنیم، هم باید از طریق آبی عمل کنیم هم از طریق آتشی، یعنی باید باطل سحر ما هم به صورت خوراکی باشه، یعنی ایشون به صورت آب میل کنه، یا پاششی باشه یا به آب روان بسپاریم، حالا بر اساس دستور طلسم که متفاوته، و در کنار اون آتشی باشه با یک چوب خاص در زمان خاص در ساعت خاص در روز خاصی با بخور خاصی آتش زده بشه که انشاءالله اون ابطال سحر به صورت قطعی صورت بگیره. پس کاربرد این معادلات ماهای سال، کاربرد طالع و طبیعت فرد، کاربرد عدد ابجد کبیر، ما داریم اینجا یک کاربرد خیلی کوچیکشه، داریم اینجا مشخص میشه که طبیعت غالب حمیدرضا زاهد نرگس آبی و آتشی است. حالا میتونه آبی خالی باشه، امکان داشت تو روش دوم برای کسی دیگه هم آبی باز در بیاد و خب طبیعتا مشکلی هم ایجاد نمیکنه، فقط باید آبی انجام بشه. امیدوارم که این مثال ساده قضیه رو براتون به خوبی جا انداخته باشه. ممنون که ما رو همراهی میکنید. یا